درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف. در خدمتتونم امروز با پارت سوم و پایانی از کاور کوسن بسیار زیبا و چشم نواز مزرعه ذرت. دو قسمت از این ویدیو رو براتون به اشتراک گذاشتم، لینکش رو اون بالا قرار میدم، توی دیسکریپشن هم موجود هست، میتونید خیلی راحتون رو پیدا کنید و از ابتدای بافت شروع به بافت بفرمایید. میتونید این کار رو همونطور که گفتم توی ویدیوی اول توضیحات کامل هست. اندازه این کار یک کار کوسن 40 سانتی متری هستش. میتونید تک به عنوان کوسن استفاده کنید یا اینکه اون رو در کنار همدیگه قرار بدید و از اون به عنوان رو تختی، شال مبل استفاده بفرمایید. فوق العاده جذاب و بی‌نظیر هستش و البته حرفه‌ای. ممنون میشم ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید و از بازپخش ویدیوها در هر پلتفرم دیگه خودداری بفرمایید. مرسی از درک بالای همه شما دوستان عزیزم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه برای دیدن آموزش. خب رج روی به انتها رسوندم و اومدم بست زدم روی اولین پای کوتاهی که بافته بودیم و نخ رو همینطور که میبینید اینجا قطعش کردم. این رو نگه داشتم که توی رج 21 بدونم از کجا باید بافت رو شروع کنم. حالا برای شروع رج 20 میام از روی، ببینید این 3 تا پای کوتاهی هست که من توی گوشه بافته بودم. این پای کوتاه اوله که روش بست زدم، دوم و سوم. روی پای کوتاه دوم لوپ جلویی رو، قلاب رو در واقع وارد میکنم و یک نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم. همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم و به این پایه کوتاه هم یک مارکر میدم تا ابتدای رج رو داشته باشم به این صورت. و در ادامه بافت 1 2 3 پایه رها روی پایه 4م لوپ جلویی رو میگیرم و 3 پایه بلند میبافم یک جا و یک زنجیره میزنم. همونجا تکرار میکنم 3 پایه بلند به این صورت. و در ادامه بافت حالا 2 تا پایه 1 2 رها میشه روی پایه سوم لوپ جلوییش یک پایه کوتاه میبافم و 2 پایه رها، پایه بعد لوپ جلویی، تکرار میکنم الگو رو 3 پایه بلند، یک زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم 2 و 3. ادامه میدم 2 پایه رها، پایه بعد لوپ جلویی یک پایه کوتاه، 2 پایه رها، پایه بعدی لوپ جلویی. بافت رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند، یک زنجیره، 3 پایه بلند. به این صورت این الگو رو تا به گوشه بافت 8 مرتبه تکرارش میکنم. خب من رج رو به انتها رسوندم، همینطور که میبینید 8 مرتبه این الگو رو تکرار کردم. در پایان رج بعد از دسته آخر 3 پایه برام باقی میمونه. این 3 پایه 1 2 3 رها میشه. پایه بعدی گوشه بافتم هست، لوپ جلویی یک پایه کوتاه و از این سمت 3 پایه رها روی پایه 4م تکرار میکنم الگو رو با 3 پایه بلند، یک زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. میخوام به این صورت و ادامه میدم 1 2 پایه رها، پایه بعد لوپ جلویی یک پایه کوتاه، 2 پایه رها، پایه بعد تکرار میکنم 3 پایه بلند، یک زنجیره، 3 پایه بلند. این شکل گوشه بافت هست. خب به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. رج رو که به انتها رسوندیم، دسته آخر رو بافتیم، میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاه شروع رجمون که بهش یک مارکر داده بودیم و یک زنجیره میزنیم. اینجا نخ رو کاتش میکنیم
و با رنگ بعدی ادامه میدیم. باید از 2 رنگ استفاده کنیم. من میخوام از این 2 تا رنگ استفاده کنم برای ادامه باب. برای شروع رج 21 با رنگ جدید که برای من همون رنگ شماره 2 هست که این در کرم رنگ در واقع هست، بافت رو شروع میکنیم. ببینید از گوشه بافتمون این نخی رو که اینجا روی رج 19 بس زدیم به اولین پای کوتاه از اون 3 تا پای کوتاهی که تو گوشه داشتیم و نخ رو قطع کردیم. حالا من میخوام بیام روی گوشه، یعنی پایه‌ای که لوپ جلویش رو گرفتم و یک پای کوتاه بافتم، لوپ پشتیش باقی مونده. خب روی لوپ پشتی نخ رو میام اینجا وصلش میکنم و 1 2 3 زنجیره میزنم. به عنوان اولین پایه بلند میتونیم به زنجیره 1 مارکر هم بدیم، زنجیره 3 و همونجا کنارش 1 پایه بلند دیگه میبافم و ادامه میدم روی لوپ پشتی 6 تا پایه از پایه بعد. لوپ پشتی پایه بلند میبافم، 1 2 3 ادامه میدم، 4 5 و 6. ببینید ششمی درست میشه قبل از این پای کوتاهی که بافتیم به این صورت. و حالا در ادامه باف ششمی رو که بافتم 2 تا یکی آخرش رو میام با رنگ جدید در واقع انجام میدم. میخوایم شاخه های ذرتی رو ببافیم به این صورت و میام روی بافتم این پای کوتاهی رو که اینجا بافتم به صورت برجسته از رو قلاب رو وارد میکنم، 1 پای بلند نیمه میبافم. 2 تا یکیش رو میام یعنی کاملش میکنم با رنگ اول که کرم رنگ بود به این صورت و باز هم ادامه میدم بافتم رو. میام پشت بافت. ببینید این پای کوتاهی که اینجا الان بافتیم، اجازه بدید من این رو قطعش کنم. پای کوتاهی رو که اینجا بافتیم پایه پشتش این سفید رو رها میکنیم، از پایه بعدی شروع به بافت میکنیم، نخ زرد رو هم همراهمون میاریم به این صورت که لوپ پشتی پس 1 پایه رها میشه، پایه پشت پایه کوتاه رها میشه، از روی پایه بعد شروع به بافت میکنم روی لوپ پشتی 5 تا پایه، 1 پایه بلند میبافم، 2 3 4 و 5. پنجمی رو نیمه میبافم با رنگ زرد میام کاملش میکنم و باز هم روی پایه کوتاه به صورت برجسته از روی بافت 1 پایه بلند نیمه میبافم و بافت رو به این صورت ادامه میدم. با رنگ کرم اون رو کامل میکنم. پایه کوتاهی که در واقع پایه پشت این پایه کوتاه رها میشه، میام از روی پایه بعد الگو رو ادامه میدم روی 5 تا پایه، 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو نیمه میبافم و با رنگ زرد اون رو کامل میکنم. میام روی بافت دور پایه کوتاه رو به صورت برجسته از رو میگیرم، 1 پایه بلند نیمه میبافم کاملش میکنم با رنگ کرم و بافت رو ادامه میدم روی 5 تا پایه بعد. ببینید فقط ابتدای رج بود که ما غیر از این که گوشه از 6 تا پایه بلند بافتیم، 1 پایه بلند با رنگ بعدی و بعد 5 تا پایه بلند تغییر رنگ، 1 پایه بلند، 5 تا پایه بلند. به همین صورت اون رو کامل میکنم تا به گوشه برسم.
خب دوستان ببینید من به این صورت این الگو رو کامل کردم. به قسمت گوشه که رسیدم اینجا 6 تا پایه بلند رو بافتم، درست مثل ابتدای بافت که 6 تا پایه بلند داشتیم. خب و در ادامه حالا به گوشه که رسیدم دیگه روی بافت من پایه‌ای نمیزنم، میام همون پشت بافت، پایه کوتاهی که بافتم همون پایه لوپ پشتیش رو میگیرم، میشه گوشه بافتم و 2 پایه بلند میبافم، 3 زنجیره و همونجا 2 پایه بلند. این گوشه بافت است به این صورت. خب و الگو رو ادامه میدم، میام از پایه بعدی شروع میکنم، روی 6 تا پایه از ابتدای رج تکرار هست، 1 پایه بلند میبافم، 2 3 4 5 و 6. 2 تا یکی آخر رو در واقع کامل میکنم با رنگ زرد، میام روی بافتم، دور پای کوتاه به صورت برجسته از رو 1 پایه بلند نیمه با رنگ کرم اون رو کامل میکنم و بافت رو ادامه میدم. از پشت بافت در واقع 1 پایه رها میشه، از روی پایه بعدیش میام 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو که بافتم کاملش میکنم با رنگ زرد، روی بافت دور پایه کوتاه 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه کامل میکنم با رنگ کرم و از پایه بعدیش در واقع 1 پایه رها میشه، پایه که پشت پایه کوتاه هست رها میشه و از پایه بعد الگو رو ادامه میدم، روی 5 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. ببینید این قسمت گوشه بافت است، این شد رج تزئینی روی بافت و این هم که پشت بافتمون هست. به همین صورت کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم ببینید من 6 تا پایه بلند بافتم توی آخر رج و میام در فضای زنجیره گوشه که ابتدا 2 تا پایه بلند بافته بودم 2 پایه بلند اینجا میبافم. حالا به جای 3 تا زنجیره 1 زنجیره میزنم و میام مارکر رو در میارم روی و با 1 پایه کوتاه روی زنجیره سوم اتصال میدم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. حالا برای شروع رج بعدی که میشه رج 22 میام با همین رنگ ابتدا 1 2 3 زنجیره میزنم و با رنگ بعدی یک نخ در واقع با رنگ زرد هم اینجا میزنم به این صورت و میام درون همین فضا 4 تا پایه بلند میبافم و 1 2 3 و 4 بست میزنم روی اولین پایه بلند و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. حالا با رنگ کرم میام 1 زنجیره میزنم به این صورت و بافت رو ادامه میدم، میام از روی اولین پایه که همون 3 تا زنجیره است خب 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5 به این صورت. خب و در ادامه حالا ابتدا یک نخ روی قلابم هست. ببینید توی رج 20 این بافت تزئینی رو که اینجا داشتیم ما 3 پایه بلند 1 زنجیره 3 پایه بلند میام لوپ پشتی اون 1 زنجیره رو میگیرم به این صورت و میام روی رجم روی پایه بعد هم 1 نخ میگیرم و حالا به صورت 1 پایه
بلند اون رو میبافم و این بافت رو در واقع اتصال میدم به رجل. خب و در ادامه میام روی پایه بعدی یک پایه بلند نیمه میبافم، پایه بعد یک پایه بلند نیمه، دو پایه بلند نیمه در واقع بافتم و با رنگ زرد اون رو یکی میکنم به این صورت. حالا میام دور این پایه برجسته‌ای که بافته بودم یک پایه بلند برجسته از رو اینجا میبافم و همین پایه گندمیش رو از پشت باف میگیرم و یک پایه بلند هم اینجا میبافم. دور همین پایه برجسته یک پایه بلند برجسته از روی نیمه دیگه میبافم و رنگ رو تعویض میکنم با رنگ کرم به این صورت و ادامه میدم. روی پایه بعد یک پایه بلند نیمه، بعدی یک پایه بلند نیمه، یعنی من دو تا پایه بلند نیمه اینجا بافتم به این صورت یکی میکنم یک خوشه، قبل و بعدش با دو پایه بلند نیمه یک خوشه بافته شده. خب و ادامه میدم. حالا پایه بعدی رو که میخوام ببافم نخ روی قلاب، زنجیره رو میگیرم یه لوپش رو روی پایه اصلی بافتم، یک نخ میگیرم به صورت یک پایه بلند اون رو میبافم. پایه بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند نیمه و رنگ رو عوض میکنم به این صورت. حالا دور پایه برجسته زرد رنگ یک بلند برجسته از روی نیمه میبافم با رنگ کرم اون رو یکی میکنم. ببینید دوستان این الگو یکی در میون تکرار میشه. خب و بافت رو ادامه میدم. میام پایه بعدی یک پایه بلند کامل، پایه بعد یک پایه بلند، پایه سوم رو که میخوام ببافم ابتدا اتصال میدم، یک نخ میگیرم روی پایه بعدیش یک پایه بلند میبافم، شد 3 تا پایه بلند و ادامه میدم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم، تغییر رنگ میدم به این صورت. میام دور پایه برجسته یک بلند برجسته از روی گندمی همین پایه برجسته رو میگیرم یک پایه بلند، دور همین پایه برجسته یک بلند برجسته از نیمه و با رنگ کرم یکی میکنم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم، یکی میکنم میشه یک خوشه برام به این صورت. همونطور که گفتم به غیر از این قسمت که پایه بلند داشت تعدادش فرق میکرد، از این قسمت به بعد تا پایان رج به این صورت پایان زل یکی در میون الگو رو تکرارش میکنم. خب پایه بعدی که قرار هست بافته بشه نخ روی قلاب، یک زنجیره از این یک نخ از این زنجیره رو میگیرم میام روی پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند نیمه، تعویض رنگ میدم. دور پایه برجسته یک بلند برجسته از نیمه، تغییر رنگ میدم و ادامه میدم. یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند. پایه سوم حالا از این قسمت همراه با اتصال هست به این صورت اتصال میدم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه بافته میشه و برای اتصال رنگ رو عوض میکنم. دور پایه یک پایه بلند نیمه و روی گندمی بافت رو میگیرم یک پایه بلند، پایه بلند نیمه نه، یک پایه بلند برجسته از روی کامل، پشتش یک پایه بلند ساده، دوباره دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از ولی نیمه. ببینید به این صورت چندین بار این الگو رو تکرار کردم و به همین روش این رو ادامه میدم تا به گوشه بافتم برسم. خب
دوستان من رج رو به این صورت به اتمام رسوندم. خوشه ستایی آخر رو که بافتم تغییر رنگ میدم به کرم و از روی پایه بعد بافت پایه بلند رو دارم 1 و 2. عذر میخوام. 2 تا پایه بلند نیمه، بعدی 1 پایه بلند نیمه، پایه بعد 1 پایه بلند نیمه، یکی میکنم 1 خوشه. خب پایه بعد رو که میخوام ببافم ابتدا نخ میگیرم، میام روی زنجیره، 1 زنجیره همینجا میگیرم، روی پایه بعدی نخ میگیرم به صورت 1 پایه بلند اون رو میبافم و ادامه میدم روی 5 تا پایه و ادامه میدم روی 5 تا پایه بعد، چون این گوشه هست دیگه، هر کدوم 1 پایه بلند، 2 3 4 و 5. پنجمی رو که بافتم به صورت نیمه می بافم و تغییر رنگ میدم. میام در فضای زنجیره گوشه 4 تا ابتدا 4 تا پایه بلند می بافم، 1 2 3 و 4. تبدیلش میکنم با یک بست به پایه ذرتی. حالا زنجیره رو با کرم میزنم. میام در فضای همون فضای زنجیره گوشه 1 پایه بلند، عذر میخوام، 3 زنجیره همونجا، 1 پایه بلند دیگه میبافم. پایه بلند دوم رو نیمه میبافم و تعویض رنگ انجام میدم و در ادامه توی همین فضا تکرار میکنم 4 تا پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل میکنم به 1 پایه ذرتی. این گوشه بافتمون هست که توی گوشه ها تکرار میشه. ابتدا بعد از اینکه پایه بلند رو بافتیم تغییر رنگ میدیم، توی فضای زنجیره گوشه 1 ذرتی، تغییر رنگ، 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند، تغییر رنگ، دوباره 1 ذرتی. بعد از ذرتی دوم بافتم باز هم تغییر رنگ میدم، 1 نخ میام اینجا میگیرم و الگوی بافت رو از ابتدای رج تکرار میکنم. 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. پنجمی رو که بافتم پایه بعد همراه با اتصال هست، به این صورت روی پایه بعد هم 1 نخ میگیرم، 1 پایه. کامل اینا رو توضیح دادم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند نیمه بافته میشه و رنگ رو تعویض میکنم. به این صورت روی پایه برجسته ابتدا 1 بلند برجسته از روی گندمی همون پایه 1 پایه بلند ساده، باز هم دور پایه برجسته 1 پایه بلند برجسته از نیمه، تغییر رنگ و ادامه میدم. 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند نیمه، یکی میکنم. پایه بعدی همراه با اتصال هست. به این صورت پایه بعد 1 پایه بلند، بعدی 1 پایه بلند نیمه و تغییر رنگ. دور پایه برجسته بعدی 1 بلند برجسته از نیمه و تغییر رنگ. به این صورت 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، پایه بعدی میشه همراه با اتصال این پایه دیگه تکرار هست. به این صورت این میشه گوشه بافتمون. خب دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدم بافت رو به این صورت پایه بلند تا 5 تا پایه بلند رو اینجا کامل کردم. حالا میام پایه آخر، پایه بلند آخر رو نیمه میبافم و اینجا تغییر رنگ میدم و میام در فضای زنجیره‌ای گوشه 5 تا پایه
بلند می بافم. 1 2 3 4 تا پایه بلند عرض میخوام و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی و با رنگ کرم میام یک زنجیره میزنم و همونجا توی فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم. ما توی فضای زنجیره‌ای یک ذرتی، یک پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه بلند میبافتیم دیگه، ولی اینجا چون آخر رج هست یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، میام روی زنجیره سوم شروع رج 3 تا زنجیره زده بودیم دیگه، یک پایه کوتاه میبافم. در واقع با یک پایه کوتاه من رج رو به این صورت به پایان میرسونم. حالا در ادامه بافتم میام با همین رنگ 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 و 3. یک نخ هم با رنگ زرد میگیرم و میام همینجا بافت گوشه میرم. 4 تا پایه بلند میبافم و به این صورت اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. خب با رنگ کرم میام در واقع یک نخ میگیرم و رنگ رو تغییر میدم. حالا از روی همین اولین پایه بلند که میشه همین 3 تا زنجیره‌ای که زدیم توی رج قبل، شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 1 روی ذرتی هم یک پایه بلند. سعی میکنم گندمش رو بگیرم. 2 3 4 5 و 6 تا پایه بلند تک بافتم پایه و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه می بافم به این صورت و با رنگ زرد میام 2 تا یکیش رو انجام میدم و در واقع یک خوشه اینجا بافتم به این صورت. خب حالا میام روی این پایه‌ای که اینجا داریم، پایه بلند برجسته از روی اول، یک پایه بلند برجسته از روی خود کشیده تر می بافم و آخرش رو با رنگ کرم میام انجام میدم به این صورت. حالا قبل از این پایه برجسته ما اینجا یه خوشه داشتیم که رها کردیم. ابتدا میام روی این خوشه از این پشت به این صورت یک پایه بلند می بافم. روی خود این پایه برجسته گندمی بالاش رو می گیرم و یک پایه بلند نیمه هم اینجا می بافم و حالا به این صورت تغییر رنگ میدم. این پایه بلند ساده ای رو که اینجا داشتم روش میام یک پایه بلند برجسته از رو می بافم، آخرش رو نیمه، آخرش رو با رنگ کرم میام می بافم به این صورت و روی 2 تا پایه بعد که اولیش میشه پایه برجسته هر کدوم یک پایه بلند، 1 و 2، دومی رو نیمه می بافم، رنگ رو تعویض می کنم. روی همین پایه برجسته به صورت برجسته از رو یک پایه بلند می بافم، باز هم نیمه و به این صورت این قسمت رو من باف زدم. خب میام روی 2 تا پایه بعد، ببینید دقت کنید پایه بعد میشه پایه بعد از این خوشه. ما خوشه رو روش یه بار پایه بلند بافتیم، اشتباه نکنید. از روی اولین پایه بلند میام شروع میکنم یک پایه بلند نیمه، بعدی هم یک پایه بلند نیمه، یکی میکنم به این صورت یک خوشه بافتم. پایه بعد رو یک پایه بلند میبافم ولی 2 تا یکیش رو باز هم نیمه میبافم، در واقع با رنگ زرد میام انجام میدم. خب
به این صورت و ادامه میدم. روی پایه برجسته به صورت برجسته از رو 4 تا پایه بلند میبافم به این صورت و در ادامه یک بست میزنم روی اولین پایه بلند زرد و یک پایه ذرتی میبافم. رنگ رو تعویض میکنم. یک نخ میگیرم با کرم و میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم و 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم و با رنگ زرد اون رو کامل میکنم به این صورت. و حالا میام روی پایه برجسته، تکرار هست الگو، یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم با رنگ کرم اون رو کامل میکنم. میام روی این خوشه کرم رنگی که اینجا هست ولی از پشت بافت. ابتدا یک پایه بلند میبافم، بعدی هم که روی خود پایه برجسته هست گندمیش رو میگیرم یک پایه بلند نیمه میبافم و ادامه میدم. یکی میکنم با زرد. پایه وسطی یک پایه بلند برجسته از رو نیمه تعویض رنگ میکنم به زرد و روی 2 تا پایه بعد که اولیش میشه همین پایه برجسته، یکیش پایه برجسته است یکیش خوشه کرم رنگه، هر کدوم یک پایه بلند میبافم، دومی رو نیمه میبافم، تغییر رنگ میدم به زرد به این صورت. ببینید و باز هم میام روی این پایه برجسته به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه 2 تا یکی میکنم با رنگ کرم و روی 2 تا پایه بعد ابتدا هر کدوم یک پایه بلند نیمه یکی میکنم، یک خوشه. پایه بعد یک پایه بلند نیمه تعویض رنگ میکنم. پایه بعدیش رو میام با 4 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم و به همین روش این الگو رو کامل میکنم تا به گوشه بافت برسم. ببینید به این صورت میشه. یک نخ باز میگیرم باز میخوام به این شکل. ببینید این شکل بافتمون هست که میام اینجا. حالا بعد از اینکه ذرتی رو بافتم پایه بعدش میشه یک پایه بلند، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه، 2 تا یکی با رنگ زرد و به همین صورت میام روی این دسته ستایی الگو رو طبق آموزشی که داده شد به این صورت کامل میکنم تا به گوشه بافتم برسم. به این صورت رج رو که به انتها رسوندم، ببینید آخر رج بعد از اینکه پای برجسته آخر رو بافتم میام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم روی 2 تا پایه بلند بعد و به این صورت یکی میکنم، یک خوشه بافتم و ادامه میدم روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 و 6. ششمی رو که بافتم در واقع نیمه می بافم و تغییر رنگ میدم و بافت گوشه میرم. میام توی گوشه بافتم ابتدا 4 تا پایه بلند می بافم، 1 2 3 و 4 تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی و تعویض رنگ انجام میدم. یک نخ میگیرم در واقع، میام توی همون فضای گوشه ابتدا یک پایه بلند 3 زنجیره همونجا یک پایه بلند ولی به صورت نیمه میبافم. 2 تا یکیش رو با رنگ کرم میام انجام میدم و توی همون فضای گوشه
4 تا پایه بلند و در واقع 4 پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی به این صورت و تغییر رنگ میدم. الگو از ابتدای رج دیگه دوستان تکرار میشه، یعنی میایم روی 6 تا پایه بعد ابتدا هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا پایه آخر هر کدوم یک پایه بلند نیمه و تغییر رنگ میدم به زرد. دیگه اینجا رو من تکرار نمی کنم چون کامل بافت رو توضیح دادم که این قسمت ها رو چجور ببافیم. این میشه گوشه بافتمون. این هم که شکل یک ضلع کامل بافتمون هست. 1 2 3 4 تا از این خوشه ها، دسته ها در واقع بافتیم و 1 2 3 تا ذرتی هم این وسط داریم و به این صورت اون رو کامل میکنیم. خب به گوشه که رسیدم اومدم یه دونه ذرتی توی گوشه بافتم و یک نخ میگیرم با رنگ کرم توی همون فضای گوشه آخر رج یک پایه بلند میبافم. به جای 3 زنجیره یک زنجیره میزنم و میام روی سومین زنجیره شروع رجمون در واقع یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو به این صورت اتصال میدم. حالا برای شروع رج 24 اجازه بدید این نخ زرد هم بالاتر با همون بیاد. 1 2 و 3 زنجیره میزنم. یک نخ هم با رنگ زرد میگیرم و همینجا 4 تا پایه بلند میبافم. 2 3 و 4. اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی و در ادامه بافت میام با رنگ اصلی یک نخ میگیرم و از روی اولین پایه که میشه همون 3 تا زنجیره شروع رج شروع به بافت میکنم. 9 تا پایه بلند میبافم. 1 روی ذرتی هم به همین صورت، 2 3 4 5 6 7 8 و 9. نهمی میشه درست قبل از این پایه برجسته‌ای که اینجا دارم. نهمی رو نیمه میبافم و تغییر رنگ در واقع میدم. میام روی پایه بعدی که پایه برجسته هست به صورت برجسته از رو 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 و اون رو تبدیلش میکنم به یک پایه بست و اینجا باز هم به یک پایه ذرتی. اینجا باز هم نخ رو تعویض میکنم و میام روی و در ادامه روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم به این صورت و تغییر رنگ میدم به زرد و دور پایه برجسته به صورت برجسته از روی یک پایه بلند میبافم ولی نیمه. با رنگ کرمون رو کامل میکنم. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. دومی رو نیمه و رنگ رو عوض میکنم. میام روی پایه بعدی به صورت برجسته از رو 4 پایه بلند و یک ذرتی و تعویض رنگ انجام میدم. ادامه میدم بافت رو روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 نخ‌ها رو میکشیم. 2 روی ذرتی هم یک پایه بلند. 3 4 و پایه بعد 5. بعدی رو نیمه میبافم و تغییر
حالا میام دور پایه برجسته به صورت برجسته از رو 4 پایه بلند میبافم و اون رو با یک پایه بست تبدیل میکنم به پایه ذرتی. به این صورت تعویض رنگ انجام میدم. با رنگ کرم یک نخ میگیرم روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم که دومی نیمه بافته میشه و با رنگ زرد کاملش میکنم. دور پایه برجسته به صورت برجسته از رو یک پایه بلند ولی نیمه میبافم، کامل میکنم با کرم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، دومی باز هم نیمه بافته میشه. دور پایه برجسته بعد تکرار میکنم بافت رو با 4 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو یک ذرتی میبافم به این صورت و در ادامه با رنگ کرم اون رو ادامه میدم. الگوی بافت به همین صورت هست و ادامه میدم. روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. پنجمی نیمه بافته میشه و با رنگ بعدی اون رو کامل میکنم و ادامه بافت رو به همین صورت بافت میزنم. اون رو ادامه میدم تا به گوشه بافتم برسم. خب به این صورت من رج رو به انتها رسوندم. در پایان رج اینجا 9 تا پای بلند تک با کرم بافتم و در فضای زنجیره گوشه یک خوشه یک ذرتی بافتم، تعویض رنگ کردم، یک پای بلند 3 زنجیره، یک پای بلند تعویض رنگ و همونجا یک پای ذرتی دیگه بافتم و این سمت کار رو هم به همین صورت ادامه میدم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت میکنیم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه میبافیم. در واقع این قسمت 9 تا پایه بلند تک باید ببافم و به همین صورت این الگو رو دور کارمون تکرار میکنم. من این قسمت رو ببافم که گوشه بافت رو بهتون نشون بدم. ببینید این میشه شکل گوشه بافتمون. این هم که ضلعی بود رو که با هم بافتیم و به همین صورت اون رو کامل میکنیم. رج رو که به اتمام رسوندم اومدم یک زنجیره با یک کوتاه به زنجیره سوم اتصال دادم طبق الگو و 3 زنجیره با رنگ کرم زدم، یک نخ با رنگ زرد گرفتم و یک ذرتی بافتم توی همون فضای گوشه تا اینجاش که طبق الگو بود و از روی اولین پایه که همون 3 تا زنجیره هست بافت رو ادامه میدم. روی 14 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم به این صورت. 2 3 به این شکل ادامه میدم. 14 تا پایه بلند. 14 تا پایه بلند رو که اینجا بافتم تعویض رنگ کردم، میرسم به پایه برجسته. دور پایه برجسته رو به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم و با رنگ کرم اون رو کامل میکنم و الگو رو ادامه میدم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت میکنم. حالا روی 11 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. به این صورت 11می رو که بافتم باز تعویض رنگ انجام میدم. میام دور پایه برجسته به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه میبافم و با تغییر رنگ اون رو کامل میکنم و این الگو رو ادامه میدم. 11 تا پایه بلند میبافم، یک پایه بلند برجسته از رو با رنگ زرد. 11 پایه بلند میبافم، یک پایه بلند برجسته از رو با رنگ زرد
و در آخر اینجا 14 تا پایه بلند میبافم تا به گوشه برسم و به گوشه که رسیدم بافت گوشه رو تکرارش میکنم طبق الگویی که بافت میزدیم و از گوشه تا به پایه برجسته بعدی 14 تا پایه بلند میبافم با رنگ کرم. روی پایه برجسته یک پایه بلند برجسته از روی زرد میبافم و ادامه میدم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، آخر رج من اومدم توی فضای زنجیره گوشه یک ذرتی و یک پایه بلند یک زنجیره رو بافتم. حالا میخوام اتصال بدم، ولی الان دیگه اتصالم رو میام با رنگ زرد در واقع اتصال میدم. روی زنجیره سوم شروع رجم در واقع میام یک اتصال میدم، یک پایه کوتاه میبافم. خب حالا برای شروع، چون که توی رج 26 ما فقط توی فضای زنجیره گوشه یک ذرتی میبافیم، میام درون همین فضا ابتدا یک نخ میگیرم و یک پایه بست میزنم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 2 و 3 بست میزنیم روی زنجیره سوم و یک پایه ذرتی میبافم. یک زنجیره با رنگ زرد میزنم. حالا با رنگ کرم یک نخ میگیرم، یک زنجیره هم با رنگ کرم میزنم و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه که همون 3 تا زنجیره شروع رج هست، روی هر پایه یک پایه و روی 16 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 16 تا پایه بلند می بافم تا برسم روی پایه برجسته. به این صورت 16 تا پایه بلند رو که بافتم، 16 همی رو نیمه می بافم. 2 تا یکی با رنگ زرد انجام میشه و میام روی پایه برجسته به صورت برجسته از رو 4 تا پایه بلند می بافم و به این صورت اون رو تبدیلش میکنم با یک بست به یک پایه ذرتی و بافت رو باز هم با رنگ بعدی ادامه میدم. یک نخ میگیرم، از روی پایه بعد شروع به بافت میکنم. روی هر پایه یک پایه بلند میبافم تا برسم روی 11 تا پایه بلند میبافم تا برسم روی ذرتی بعدی. روی پایه برجسته بعد که یک پایه ذرتی بافته میشه، 11 تا پایه بلند یک پایه ذرتی، 11 تا پایه بلند یک پایه ذرتی. در آخر زل 14 تا پایه بلند رو که بافتم، حالا یک زنجیره اینجا با کرم میزنم و بعد میام نخ رو تعویضش میکنم، یک نخ میگیرم و در فضای زنجیره گوشه ادامه میدم بافت رو. 1 2 3 و 4 پایه بلند می بافم، بست روی اولین پایه بلند و اون رو تبدیل می کنم به یک پایه ذرتی، یک زنجیره می زنم و با رنگ کرم ادامه میدم بافت رو. یک زنجیره هم با رنگ کرم می زنم و میام از روی اولین پایه بلند شروع به بافت می کنم و روی 14 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند می بافم تا برسم روی پایه بلندی که برجسته از رو بافته شده بود. به این صورت پس گوشه بافتمون به این شکل در میاد. فقط یک ذرتی میخوره، قبل و بعدش هم یک زنجیره میزنم. 14 تا پایه بلند میبافم، یک ذرتی و از اون به بعد 11 تا پایه بلند یک ذرتی و به همین صورت. حالا من کاملش نکردم و بافت رو تکرار میکنیم تا پایان رج. بعد از اینکه رج رو به پایان رسوندیم، برای شروع رج بعدی من اومدم نخ رو دیگه قطع کردم، نخ رنگ زردم رو دیگه بهش احتیاجی نداشتم و در آخر رج اینجا دیگه زنجیره نمیزنم، میام درون
اولین پایه ذرتی یک پایه کوتاه می بافم تا بافتم این قسمت قرار بگیره. خب و برای شروع رج پایانی با یک بست وارد همین فضای زنجیره‌ای قبل از پایه ذرتی میشم. خب و اینجا 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و کنارش همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، یعنی شد 2 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، ذرتی رو رها میکنم، میام درون فضای زنجیره‌ای بعد 2 پایه بلند هم اینجا میبافم. این میشه گوشه بافتمون که تو فضای زنجیره قبل از ذرتی 2 پایه بلند 2 زنجیره، فضای زنجیره بعد از ذرتی هم 2 پایه بلند میبافم و بافت رو ادامه میدم. میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم تا به گوشه دوم بافتم برسم. به این صورت اون رو ادامه میدم. همونطور که گفتم دوستان این کار اندازه یک کوسن هستش، ولی شما میتونید اون رو به تعداد ببافید و یک پتو شال مبل بسیار جذاب و بی‌نظیری داشته باشید. خب بافت پایه بلندها رو روی همه پایه ها، روی ذرتی ها هم گندمیش رو میگیرم و یک پایه بلند میبافم، ادامه میدم تا به گوشه بافت برسم. به این صورت این زل رو به گوشه رسوندم. میام در فضای زنجیره گوشه همونطور که گفتم تکرارش میکنم. 2 تا پایه بلند میبافم در گوشه، 2 زنجیره برای فاصله و در بعد از فضای زنجیره‌ای بعد از ذرتی منظورم هست، فضای زنجیره‌ای بعد از ذرتی هم 2 پایه بلند میبافم. 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند میشه گوشه بافت من و الگو رو ادامه میدم. از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم و به این ترتیب این الگو رو به پایان میرسونم. در واقع پایان بافتمون هست که این میشه گوشه بافت و این الگو رو ادامه میدیم. به تعداد مورد نیاز ببافید. میتونید تک به عنوان کاور کوسن استفاده کنید یا به عنوان شال مبل رو تختی. کار بسیار جذاب و فوق‌العاده است این کار زیبا. مطمئنم از این الگو و از این بافت بسیار زیبا لذت خواهی برد. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، روزگارتون خوش.